یهو گفتم بیام براتون لایو بگیرم. اومدم زنده رشت ببینم کیاتون میاید بالا. سلام علیکم. اومدم رشت، بازار رشتم. هر از چند سالی یه بار که به طرف رشت میام بعدم نمیاد که بازار رو ببینم. رنگی اینا اولی توت فرنگی های امساله، ندیده بودم. یا من در روستا زندگی میکنم هنوز توت فرنگی ندیدم. آیا شما توت فرنگی دیده بودید؟ ببینید چقدر قشنگه این بازار رشت. قشنگترین جای رشت، خدا شاده. هم آدماش خیلی چیزن، خیلی بامزن. هم که کلا بازار رشت یه بازاریه که به نظرم یه تازگی و تراوت خاصی داره. گفتم از این بازار برای اونایی که خیلی عاشقشن یه چیز بفرستم که ببینید چی شکلیه. حالا هر کار میخوام بکنم برگردم رو خودم ور نمیگرده. آره خلاصه که بازار رشته. بازار رشت یه بازاری رنگی پر از گلای قشنگی. منم سعادت یاری میکنه هر از گاهی که میام رشت حتما میام بازار، چون به نظرم همه رشت یه ور، بازارش یه ور. خب من به زودی دارم میام تهران. ای اهالی که هی میگید بیا تهران، دارم میام تهران و به زودی ساعت چه میدونم روز چندم بگید، روز 2 آبان میام تهران. البته قبلش میام تهران. بعد توی یه دونه کافه دوره با بچه‌ها رو برقرار میکنم. میذارم ببینمتون. به نظر شما همه شهر شبیه هم نیست؟ خیلی از شهر شبیه همه. اینجا رشت هنرپرور و تو بازار رشت یا کلا توی هر جایی که مجسمه هایی رو کار میکنن، فارغ از این که مجسمه چه جنسیتی داره، شروع میکنن با رنگ دیوار رنگش کردن و کلا چیزشو از بین میبرن، اون حالتش رو از بین میبرن. این هم که میدون شهرداریه. بریم میدون شهرداری. چی؟ بارون نیست؟ نه بارون نیست و گیلان این چند وقته خیلی هواشناسی رو چیز کرده. هواشناسی هی میگه بارون میاد، بارون نمیاد، میگه بارون نمیاد، سیل از آسمون راه میفته. اینجا همون جاییه که خیلی دلتون میخواد ببینینش. میره به طرف میدون شهرداری. البته من حقیقتا معتقدم میدون شهرداری از اون چیزی که در اساس خیلی قشنگ‌تره تو عکس‌ها. متأسفانه اینجا یه دونم آبنما بوده که از بینش بردن. کلی باید بریم. چیزی سوال دارین اگه حالا کاش تو بازار بیشتر بمونم؟ میخوام ببرمتون میدون. میدون شهرداری خیلی قشنگ بوده قدیما. بعد اومدن، میدونید ما هیچ وقت اون میراثی رو که داریم نگه نمیداریم. هر چیزی که هست رو سعی میکنیم. حالا من مشکلی با مدرنیته ندارم، ما همه جای دنیا ولی اصولشون رو نگه میدارن. حالا یک کمی هم بخوان از تکنولوژی های مدرن استفاده کنن، اما در رشت یا جاهای دیگه اتفاق نمیفته. آنان هر کسی بنا به سلیقه خودش شهر رو تغییر میده و این هویت رو میبره زیر سوال. میدون شهرداری یه هویتی داره که این هویت به یک فرهنگی برمیگرده، به یه تاریخی برمیگرده. ولی الان میبینید شده پیاده رو. ای کاش حالا اگه پیاده رو هم میکردی اینقدر کثیف نه، اینقدر سرهمبندی نبود. کاش که مثل همه جای دیگه دنیا که خیابونای مرکزیشون سنگ فرشه یه قدمتی به جای قدیم میدادن. ندادن. سیمان پرطرفدار در گیلان و متاسفانه اینجا باید سنگ فرش باشه، نیست. یه چیزی که توی گیلان خیلی برای من بامزه است، میدونین چیه؟ یه چیزی که خیلی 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 توی گیلان بامزه است، رابطهشون با کبوتراست. کمتر جایی من دیدم این رابطه با کبوترا رو. هر کبوترا دونه میریزن و همشون
همیشه هر جای شهر، آره مثلا من دیدم توی مقبره ها، امامزاده ها سب کبوتر دور نمیدن، اما رشت اگه شما بیاید میبینید که کبوترها در کنار مردم زندگی میکنن، برخلاف تهران که کلاغا کنار مردم، ببینید روی بندا نشستن، برخلاف تهران که کلاغا توی چیز زندگی میکنن روی سر آدما، اینجا کبوترها، چون که بهشون غذا میدن آدما و اینا همیشه این وسطا بیرولن. این اتفاقی که تو اروپا زیاد میبینید. و اما میدان آسفالت شهرداری، خب به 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 به، میبینم که بالاخره داره بازسازی روی ساختمون شهرداری میشه. آفرین آفرین. اولی که من اومده بودم برای بازسازی اینجا دنبال سرمایه گذار میگشتن و منم رفتم که رفتم که ببینم میتونم من کاری بکنم، ولی خب اولا که هزینه خیلی بالا بود، تخریب هم خیلی بالا بود، سالهای سال گذشته بود و هیچ کاری توی این منطقه انجام نشده بود. اما الان که اومدم خوشحالم که ببینم دارن کار میکنن و مثل این که دارن چوبا رو همه رو عوض میکنن، چون کف که اصلا امکان این که خیلی آدم زیادی روش بره نبود. همون موقع میگفتن اگر خیلی آدم روش بره تخریب میشه. ولی خدای این معماری قشنگه، خدا رو شکر که چیزش نکردن، تغییر مثلا سنگ رومی نزدن روش. باور کنیش تعجب نمی‌کردم اگه بیام ببینم نمای رومی کار کرده باشن روی این. خیلی خوشگله، چه پنجره‌های چوبی قشنگی داره، یه هویت خاصی داره. یه هویت خاصی داره. این خیلی خوشگله. بعد اینجا هم یه آب نمایی بود قبلا که بعد نبود، الان دوباره هست فکر کنم. جالبه. این ساختمون هم باز قدیمیه. من واقعا دلم میخواست اینجا سنگ فرش بود. سنگ فرش اگه بود خیلی خوشگل میشد. خب زوج جوان عکاسی میشه ازشون. خوشگله، دخترها خوشگله. خب تو کجا دیدی؟ تو پیزا دیدی. آها. ولی واقعا خدایی دارن خوب درست کردن. آدم ای به جمله بگفتی هنرش نیز بگو، خدایی مثل که دارن درست درمون کار میکنن. حالا درسته کفش خرابه ولی بالاش درسته. قشنگه ها خدایی. از بس ساختمونای زشت دیدیم یه ساختمون میبینیم خوشانمون میشه. این مجسمه خدا رو شکر اون بالاست، دست نقاش ساختمونی ها بهش نمیرسه، فکرم برنزه. و کسی دستش بهش نمیرسه که بره رنگش کنه، آبیش کنه، سبزش کنه، بنا به سلیقه افراد. خب من اصلا هم کجا میرم نمیدونم، گفتم بیام یه ساختمون دیگه هم اونجاست با یه عالم کبوتر، بریم ببینیم اون چیه. دوباره آبنما یکی دیگه اینجا هست. کاش که اینجا سنگ فرش بود. من خیلی کم از خونه میام بیرون، خیلی کم از خونه میام بیرون و وقتی هم که میام، اما امروز اومدم رشت و فکر کردم که بیام تو بازار، جای همگی خالی، رفتم تو بازار غذا خوردم. بازار رشت غذاهاش خوشمزه است. بعدم الان دارم میرم رشتگردی. تهران هنوزم پر کبوتره. والا من که هر وقت که اون موقع که تهران بودم فقط کلاغا رو میدیدم. تو باقی هم که بودم کبوترها چیزا بودن، چی بگو، توتیا بودن. بعد ولی بارونی نیست، ولی یه حال خوبیه. این ساختمون هم قشنگه بچه‌ها. کی میدونه این ساختمون چیه؟ سازمان فرهنگی ورزشی رشت. فکر میکنم اینم مال زمان پهلوی اوله. ساختمون هایی که از اون زمان باقی موندن بسیار با هویت و با اصالت هست و آره فکر میکنم این هم مال
خیلی خیلی قدیمه. یه تم اروپایی دارن. کجام که الان رفتن رشت. این ساختمون اداری، آره، سازمان فرهنگی ورزشی شهرداری رشته. کاش که اینا هم یه دستی به سر و پکالش بمالن. چقدر پنجره هاش خوشگله. فرض کنین بچه این پنجره ها رو بردارن درست درمونش کنن. خوشحالم 2 تا آبنما اینجا درست شده. خلاصه اینم از این. از هر طرف که برید توی این میدون ممکنه قشنگی ببینید، چون که تک و توک چیزهایی از قدیم باقی مونده، نگهداری شده، حفاظت شده. خب اینم از شماها که من بهتون اینا رو نشون دادم. رفتم سبزی مبزی هم خریدم. قرار شده که من خیلی چیز کنم، خیلی به سلامت خودم اهمیت بدم. انشالله که شما هم اهمیت میدید. خب سوالاتتون رو من الان واقعا آره به معماری روسیه نزدیکه، چون که خب اینجا هم مرز بودن و وقتی که سرزمین هایی که هم مرزن در فرهنگ همدیگه تاثیر میذارن و خب قطعا در اون دوره روس ها هم از لحاظ فرهنگی هم از لحاظ هنری چیز نبودن، مثل ما عقب نگه داشته نشده بودن و هرچند که بقایای کمونیستا حاکم شده بودن ولی بازم نتونسته بودن خیلی چیز کنن. بزرگترین مجسمه سازهای دنیا رو شاید بتونیم بگیم در یه دوره روسا داشتن. خیلی هنرمندن، خیلی معماریشون هم یه معماری خاص قشنگیه. بعد من الان دیگه دارم میرم، بلکه برسم به یه دونه پارکینگی که پارک کردم، دوباره از دم ساختمون زیبا رد میشیم. یه سینمای اونجا هست، شده سینما سپید رود، فکر کنم خیلی قدیمه دیگه. این سینماها دیگه اون مثل کتابخونه ها، سینماها مثل کتابخونه ها به نظرم هی دارن کمرنگ و کمرنگ تر میشن. کتابخونه های فیزیکی رو میگم، مگن کتابخونه های دیجیتال یا پادکست ها هنوزم جایگاه خودشونو دارن، چون سمعی ها علاقه‌مندن، چون که سمعی ها علاقه‌مندن بشنون. و از اون گذشته ما معمولا دیگه دست خالی نداریم، وقت خالی هم نداریم که بشینیم بخوابیم کتاب بخونیم. پادکست ها کمک کننده هستن. خب برم. سوال مال ندارین؟ سوال مالم داشته باشید که من نمیتونم الان بخونم جواب بدم. این لایه رو یه چند ساعتی میذارم که شما هم اگه خواستی کسی دیگه رشت رو ببینه این درختاشون هم قشنگه. یه دقیقه وایسم ببینم چی میگین شما ها. آیا عینک بزنم میبینم شما چی میگین. خب خانواده مادریم مهاجر بودن، اقوامم رو پیدا نکردم. بگرد پیدا میکنیم. دنبال اقوامت میگردی چیکار کنیم؟ خیلی اقوامشون رو بل میکنن میرن پی زندگیشون. خب بعدش هم که اینا امروز نرسیدم براتون خواهش میکنم آوردمتون گردش، مخصوصا اگه رشتیا که دور افتادن، گیلانیا که دستشون از رشت کوتاه شده ببینن خوششون میاد. بله میدان شهرداری رشته و من امروز بر حسب تصادف اینجا مشغولم. موزیک چی بود؟ موزیک دیدی؟ نمیدونم. بعد از این نخلاشون هم خیلی خوشم میاد، خودم هم دارم از این نخلا و امسال هم ما هرس کردیم میگه ما از اقوام فرار میکنیم. میخواد چیکار؟ بچه شنبه جمعه 2 آبان تهرانم و در دوره تو دوره دیگه چیز میشه دیگه. تو دوره کاری که انجام میشه خیلیاتونه که ندیدم میبینم، خیلیاتونی که قبلا دیدم خیلیاتونم که قبلا دیدم دوباره میبینم. خب برم یه بار دیگه نمایی از به خدای خوشگله. خدای خوشگله دیگه، قبول کنید که خدای خوشگله. خب به این خانمی که با بچهای اوتیسم کار داره و میپرسه چیز کنید، کمک کنید اگه میتونید.
بعدم دیگه آوردمتون رشت. کجا زندگی میکنی؟ من در یک روستا در گیلان. دیگه چه سوالی داریم؟ همین دیگه. برید. خب چرا دوی آبیان نیستی لینا؟ مگه فکر کردی من هر دقیقه ثانیه پا میشم میام تهران میرم دوره میذارم؟ نه به خدا. این دفعه هم به خاطر شماها اومدم. آبان نیستم بمون. آدم اگر که بخواد یه چیزی رو شرکت کنه شرکت میکنه، اگه نخواد دنبال بهانه‌اش میگرده. خب به هر حال یه سوال، شما آرامش قلبی درونی دارید؟ غالباً بله. میدونی چجوریه؟ نگاه کن. اولا که ما در دنیای دوگانه زندگی میکنیم و قرار نیست که آدم همیشه چیز قلبی داشته باشه. همینجوری این نمای اینو میگیرم یه دقیقه میشینم هندونه نیفتم تا براتون حرف بزنم. اولا که هیچ کس نیست که بتونه بگه همیشه روی یک روتینه و هر روز صبح که هست پا میشه حالش خوبه. و این که برای خود من به شخصه اینجوریه، روزایی که من با پلن بی احساس هم‌هویتی نمی‌کنم گرداننده پلن بیم هستم. روزهایی که فکر می‌کنم من و پلن بیم یکی هستیم با هم، یه روزایی ممکنه بی حال و حوصله باشم. این خیلی طبیعیه. نرید هی روانکاو و روانشناس بگید من یه روز خوبم یه روز بدم. هر آدم طبیعی و سالمی همینه. یه روز خوبه یه روز بده. به هر حال ما تاثیرپذیریم، به هر حال ما بازی‌های ذهنی قدرتی داریم، به هر حال ما انسانیم. و از همه اینا گذشته ما در جهان دوگانه زندگی میکنیم. همونجور که گرما داریم، سرما داریم، بالا داریم، پایین داریم، تابستون داریم، بهار داریم، اینو داریم، اونو داریم و عکس هم دیگه داریم، تابستون داریم، زمستون داریم. لحظاتی هست که ما آرامش قلبی داریم، لحظاتی هست که آرامش قلبی نداریم. اما برای خود من به این شکله که لحظاتی که من آرامش قلبی ندارم لحظاتی که خودم رو با دنیای بیرون یکی گرفتم و فکر کردم که الان این منم و این اتفاقی که برای من افتاده. خب ولی برای من اتفاق نمیفته. ببین برای کی میفته؟ برای ذهن. دوره چی هست؟ دوره واکاوی هست. دوره‌ای که من توی لول های مختلف انجام میدم. مثلا بچه‌ها رو برمی‌داریم بریم کویر که چیزه که 6 آبانه داریم میریم کویر. دوره واکاوی هست، دوره مباحث جانبی هست، دوره درسایی که توی این صفحه دادم و الان 24میش رو داریم توی کویر میگیریم. اما در این بین وقتی که امکانش باشه من میام تهران و یک دوره یک روزه میذارم که بچه‌هایی که تهرانن بتونن شرکت کنن، اینقدر عذاب نکشن ما نمیتونیم بیایم، من نمیتونیم بیایم. خب من دوباره از تهران برگشتم خودم نمیتونم دوباره بلیط بگیرم. خب بتون، چون منم ممکن نیست که همیشه بتونم بیام. بعد دیگه استرس رو چطوری کنترل کنیم؟ استرس نتیجه بالا بودن هورمون کورتیزول، هم کار فیزیکی داره هم کار ذهنی داره و باید تمرین کرد. خب شما اومدید زندگی کنی. آره این هوا خیلی هوای خوبیه چون که چیزه. دوره آنلاین هم داری برای کسایی که دسترسی فیزیکی ندارن؟ بله. اونا واکاوی های خصوصی 4 جلسه هم بیشتر نیست. چون که 4 جلسه ایه که اگه 4 جلسه با من حالت بهتر شده نشد، یعنی اینکه ذهنت داره خیلی مقاومت میکنه، باید بری ولی برمیگردی قطعا. چه تمرینی؟ تمرین ها بر اساس افراد داده میشه و باید ببینم تا بدونم تمرین چیه. تمرین هر کی یه چیه. شما وقتی هم که میری کلاس ورزش بر اساس بدنت، بر اساس سنت، بر اساس چارچوبی که داری چیز میکنی، بهت دوره میدم. خب اینم من در یک روز نیمچه بارانی هوای مرطوب رشت. اینم میدونش رشت پشت سرم، اینم عظیمرم. نمیدونم چرا بک‌گراند منو بلور نشون میده، واقعا نمیفهمم چرا بک‌گراند منو بلور نشون میده. بعدم که به نظر شما خطرناکه من دارم لایو میگیرم وسط خیابون دارم راه میرم. چرا که خطرناکه. خب بعد کجام که الان رفتم رشت؟ نه با من رشت نیستم، من چیزم، من در یک روستا زندگی میکنم. من از جماعت خشن شهری دور شدم. من از جماعت خشن شهری دورم. یه فیلمی بود دور از اجتماع خشمگین که بازی میکرد میل استریپ رفته بود یه فیلم بازی کرده بود به اسم دور از اجتماع خشمگین
من دارم زندگیش میکنم دور از اجتماع خشمگین. بعضی وقتا میام تو اجتماع خشمگین. 2 آبان دارم میام تو اجتماع خشمگین، تو یک کافه میشینم از ساعت 10 صبح تا ساعت 4 بعد از ظهر واکاوی میکنم ملت رو و بچهای قدیمی رو میبینم. خیلی همش نکردن که الان من قدیمیان. بعد امیدوارم که بچهای جدید رو ببینم. اگر وقت کنم از دوره کویر که برگشتم 6 میرم کویر تا 9 میرم شنای کویر، میرم اونجا آتیش روشن میکنم، میرم اونجا مراقبه آتش میکنم، میرم اونجا حباب صدا رو انجام میدم با بچه هم، بارشون رو میذارم زمین و برشون میگردونم. وقتی برگشتم شایدم بلکم چی کردم یه دوره همی گذاشتم برای اونایی که اصلا من نمیشناسن که منو ندیدن و بچهای قدیمی. دوره همی آزاد. تا الان این کار نکردم. همیشه اگه اومدن تهران دوره همی گذاشتم چیز کردم، فقط بچهای خودم رو خبر کردم. اینم تجربه یه دیگه. شاید رفتم نشستم توی کافه گفتم اگه دوست دارین بیاین. خب بچه‌ها یه چیزی دیدم، ببینید نگاه کنید. بی نهایت نمیدونم که آیا شما هم مثل من همینجور چشتون همه جا اشکال میبینه. میگن این یه چیزه یه چیه؟ یه اسمی هم داره که تو همه چی یه شکلی میبینی. اما به نظر من این که من تو همه چی یه شکلی میبینم دلیل برای نیستش که یه لیبل روانشناسی به من بخوره. من چشام بازه، آنتنام بسیار قویه و وقتی که دارم میگم شاید برگشتم و یه دونه دوره چیز گذاشتم، گروهی گذاشتم برای همه آدما رایگان بیان 1 ساعت 2 ساعت فقط تعداد زیادی آدم رو ببرم. یه بار دیگه قبلا این کار کرده بودم ولی یه قانون جبران 100 تومانی گذاشته بودم براش که واقعا کسی که اگه میاد یه حداقل رو پرداخت کنم. الان نمیخوام کار بکنم، میخوام برم توی کافه بشینم و هر کس خوامد خوش آمد. بعد اون وقتی که من یه علامت بی نهایت میبینم درست هم موقعی که دارم این حرفو میزنم تاییده. حالا ببینم جهان هستی آیا مجال این رو به من میده یا نه. ما هیچ وقت نمیدونیم که وقتمون چقدره. شما میدونید وقتمون چقدره؟ خب امروز رفتم توی عطاری، ببین چی خریدم؟ صابون زیتون نداشتم. برم ببینم سوال دیگه دارین. من تا بیام پیاده برم اونجا میتونم سوال بدم. خب بابا اینقدر چرت و پرت ننویسین. من معتقدم که هیچ چیز با حرف زدن درست نمیشه. هیچ چیز با حرف زدن درست نمیشه. تنها چیز من سال هاست دارم میگم به همه اونایی که اولی که بهشون میگفتم فقط تنها چیزی که میتونه درست کنه نه چه؟ با رفتن آگاهی گیرم که ما 1001 تغییر هم انجام بدیم. اگر آگاهی بالا نرفته باشه به چیزی مشابه یا بدتر تبدیل میشه. آگاهی رو بالا ببرید. سعی کنید در راه آگاهی قدم بردارید. سعی کنید ذهنتون رو بشناسید. سعی کنید از ذهن خالی بشید. اون ذهنی که در من و شما هست در کل هم هست، در جامعه هم هست، در حکومت هم هست. ذهن دیگه از هان. ولی ما میتونیم با تغییر خودمون یه کوچولو دورمون رو عوض کنیم. خب برم. بعد حالا تازه من اینا رو میگم. اون بر خیابون نوشته خوشبین. بگم اون بر خیابون نوشته خوشبین. آیا من فقط خوشبینم یا اینکه خوشبین بودن لازم؟ من فکر کنم خوشبین بودن لازمه چون ناامیدی توان آدم‌ها رو میگیره. خب دیگه برم. تموم شد. خیلی تاثیرگذار بود. الان میخوام برم سوار ماشین بشم و اینا. خدا حافظ.